این کتاب فرائض السمتین دوستان عزیز فی فضائل المرتضی والبتول والسبتین، تألیف مرحوم ابراهیم بن محمد بن مؤید جوینی خراسانی، و این کتاب چاپ سوریه می باشد، چاپ جمهوریت العربیه سوریه. جناب حموینی هست که استاد ذهبی می باشد و ذهبی در کتاب المعجم المختص بالمحدثین ترجمه ایشان را آورده و خودش تصحیح کرده که استاد من. حدیث باب 42 حدیث 427 حدیث طولانی از جابر بن عبدالله انصاری که اسم 12 امام را در اینجا آورده. بله، که اولشان امیر المؤمنین علیه الصلاة والسلام و سبتیک حسن و حسین و جعلت حسین خازن وحی و اکرمته بالشهاده و ختمت له بالسعاده. بعد از ایشان بله اولهم علی سید العابدین و زین الاودیاء الماضین، ثم محمد الباقر لعلمی، ثم جعفر علیه الصلاة والسلام الراد علیه كالراد علیه، و تا 12 امام اسامیش